اگه صفحه آیفونت پر از خط و خش شده، وقتشه که پولیشش کنی. اول میذاریمش توی قالب و با چسب یووی ضد آبش میکنیم که از سایتمون هم میتونیم تهیهش کنیم. با دستگاه یووی چسب رو خشک میکنیم. مرحله بعد گوشی رو داخل دستگاه پولیش میذاریم تا خط و خشش کم کم شروع به محو شدن بکنه. بریم ببینیم بعد از 10 دقیقه LCD اون چه شکلی شد. خب اینم از مرحله آخر که خط و خش کامل محو شد.